به این داری فکر میکنی نه؟ که رویای قصر رو بهت نشون دادیم، اما توی این 4 دیواری قدم گذاشتی. من تو رو با یه عالم آرزو و آرمانا به عنوان عروسم آوردم. ما خیلی زندگی خوبی داشتیم. همه ی راحتی و آسایش برامون فراهم بود. بعدش کار شرکت شوهرمت ورشکست شد. روزای بدبختیمون شروع شد. از عرش به فرش افتادیم. بعد از فوتش که همه چی بدتر شد. روزای نحس شروع شد. آواره خیابونه و کوچه ها شدیم. به داداش واقعیم که بابات میشه